عزیز، امروز مهمون داریم. مهمونایی که یکی از یکی نازنین ترن. منم گفتم براشون دیبیجا درست میکنم. به همینه گفتم میخوام براشون دیبیجا درست کنم. گفت بذار منم بیام، یه خورده زودتر میام، ما با هم درست میکنیم تا آخر کارمون میشه بچه ها میرسن. خلاصه موادش آماده کردم، منتظرم تا از راه برسه.
آقا زیره به کرمان آورده. سلام عزیزم، چطوری؟ خوبی؟ گرفتی بالاخره دیویجا رو وسایلشو؟ آره یادمه، بهت قول داده بودم. دیویجا گفته بودم بهت دیگه، غذای مورد علاقه بابا بود. حتی یه وقتایی که مثلا مامان و بابا بینشون یه ذره شکراب میشد، مامان مثلا برای اعلام آشتی، خب هیچ وقت که دعواهاشون هیچ وقت کلامی نبود، که یه دلخوری مثلا از هم داشتن یا یه جایی مطابق میلشون یه چیزی پیش نمیرفت، بعد یه چند روز با هم سرسنگین بودن، مامان پایان این سرسنگینی رو با دیبیجا برگزار میکرد. یعنی وقتی بابا میومد خونه میدید دیبیجاه، میگفت خب دیگه. بابام خیلی خوشم میومد از رابطهشون. بابام یه جوری رفتار میکرد که انگار مثلا هیچی نشده. عادت داشت شروع میکرد از روزش برای مامان گفتن. یعنی حتی ما بچه ها تمام همکارای بابا رو میشناختیم. امروز کی چی کار کرد، کی داره اصولی رفتار میکنه، کی آدم درستیه، کی شیله پیله داره، کی کار مردم رو راه نمیندازه. ما با جزئیات همه این داستانا رو میدونستیم. و خب اون روزایی که دیویجا بود دیگه، خانم دیگه مفصل تر بیا برات بگم. مامانم همینجور توی آشپزخونه که داشت کارا رو میکرد بهش گوش میکرد. یادم اون موقع توی خونه‌ای می نشستیم که از آشپزخونه کوچیکش یه پنجره‌ای بود که اون پنجره، اون دریچه باز میشد به قسمت ناهارخوری و میزمون رو قشنگ چسبونده بودیم به دیوار و خیلی بر من لذت بخش بود زندگی تو اون خونه اون چند سالی که بودیم. دیبیجا باید با شکمروده و اشبل ماهی سفید درست شه. بعد پیازداغش باید زیاد باشه، فراوان. هرچه پیازداغ بیشتر خوشمزه تر. بعد مامان قشنگ اینا رو سرخ میکرد. بعد من یادم تو اون عالم بچگی چیزی که برام خیلی قشنگ بود وایستم نگاه کنم و بشمرم اینه که چند تا بادکنک داره. بادکنک. از بچگی میگفتم بادکنک جالبه، الانم بهش میگم بادکنک های ماهی. ولی همیشه فکر میکردم که چقدر این غذا به نظر ساده میاد ولی پروسه تمیز کردنش چقدر سخته. تمیز کردن اون روده ها، اون زهرابه که نترکه. خلاصه مامان به نظر من یه سوپر هیرو بود دیگه. مامان من انگار به یک دانشی وصل بود که یک توانایی و مهارتی داشت که برای من تو اون سن خیلی جذاب بود که ببینم چطور ماهی رو تمیز میکنه. خب من شوهر خالم ماهیگیر بود، همیشه ماهی تازه برای ما می آورد. یعنی مامانم زنگ میزد مسلم جان چه خبر از ماهی. و یادم یکی دو بار مثلا ماهی که آورد انقدر تازه بود که طفلی ها هنوز جون داشتن. بعد یادمه که خب بغض کردیم ما از اینکه اون ماهی داشت توی سینک پر میزد. و بعد مامانم برام یه موجود فرازمینی شده بود، یه موجوده که هم خیلی شجاع بود، هم خیلی به نظرم تو اون عالم کودکی یه ذره بیرحم اومد. ولی خب میدونی که داره این کارو میکنه که تو رو میخواد سیر کنه، برای تو میخواد غذای مقوی درست کنه. مینا همیشه یه تکه کلامی داشت، میگفت چرخه طبیعته، ما هم غذای حیوونا میشیم، ما میمیریم بعد مورچه ها ما رو میخورن، چرخه طبیعته. یه جوری هم با خشم اینو میگفت که مثلا تو فکر میکردی که باید بپذیری، این اشکال از توئه که نمیپذیری.
طبیعت دیگه. بهت گفتم ما یه روز غذا یه حیوان دیگه میشیم. خلاصه اون روز عشق و گریه داشت. داشتم برات مراحلشو میگفتم. اول پیازو خیلی خوب سرخ میکرد، بعد شیرین بوده و اشبل و اینا رو اضافه میکرد. بعضی وقتا اینا رو به ترتیب اضافه میکرد، بعضی وقتا وقت نداشت همه رو با هم میریخت. بعد حسابی نمک و فلفل و زردچوبه بهش میزد قشنگ. بعد روغن رو کم میریخت به خاطر اینکه این خودش به شدت روغن پس میده. حسابی سرخش میکرد و آخر سرم که قسمت هیجان انگیزش دیگه، دونه های انار ترش و آب انار. بعد آخه تو فکر کن فقط یه غذا با این مواد چند قلم شد؟ پیاز، انار ترش با آبش و شیرین بوده و اشبل و یه ترکیب فوق‌العاده که هیچ غذای شبیهش نیست. انقدر این غذا خوبه. یه خاطره بامزه برای تعریف کنم ازش. ما از اصفهان مهمون داشتیم. بعد خب مامانم همیشه گرفتار بود دیگه، خیلی سر شلوغ بود اون روزا، خیلی کار میکرد. بعد خب برای ما شمالیام این که ماهی بپزیم یا ماهی بیاریم سر سفره خب یه جور مایه گذاشتن و ایناست دیگه برای مهمون، چون ماهی هیچ وقت چیز ارزونی که نبوده. مینام برای اینکه سرش خیلی شلوغ بود یه چند روز ماهی رو بسین که به مدل‌های مختلف درست میکنه. مادر من حالا یه چیزهای دیگه هم درست میکردی یا حداقل میپرسیدی که این بنده خدا مثلا یه روز مثلا شکمپر درست کرده بود گرد فیویچ، یه روز نمیدونم کولی سرخ کرده بود با گوجه، یه روز مثلا ماهی سفید رو سرخ کرده بود، یه روز مثلا اوزون برون کباب کرده بود براشون. بعد روز آخر حالا این ماهی ها همه دیبیجه هاشون تو شیرینوده و اشبل و اینا رو جمع کرده بود، روز آخر دیگه اینا رو دیبیجا کرده بود. بعد این تفلی ها این چند روز هیچی نگفته بودن. روز آخر که میشه اینا دیبیجا رو که میخورن هی به به هی چه چه. بعد یکیشون میگه که راستی میگم مینا خانم ببخشید ما خیلی زحمت کشیدین شما این چند روز، ولی ما ماهی دوست نمیداریم. این ولی خیلی خوشمزه بود. این چی بود شما امروز پختین؟ بعد مامان اولا ازشون معذرت خواهی کرده بود با خجالت، بعد گفته بود که خب شما ماهی دوست ندارین، این همون دل و روده ماهی بود. بعد اصلا اینقدر خندیده بودن، اینقدر براشون عجیب بود که چیزی که دوست ندارن، فکر کن تو مثلا گوشت گوسفند نخوری بعد کله پاچه بهت بدن بخوری خیلی هم دوست داشته باشی. و چجوریه که آدم ماهی دوست نداره ولی عاشق دیبیجا میشه؟ همین شد. دوستای اصفهانی ما هم که کم کم ماهی خور شدن دیگه. بعد سالای دیگه هم که می اومدن با مامان میرفتن دیگه، روز آخر سفرشون مامان براشون ماهی انتخاب میکرد، میرفت که مثلا ماهی خوب بگیرن. اونا تنها مهمونایی بودن که دیگه دیبیجاش هم یاد گرفته بودن و میخوردن. خلاصه از ارزش‌های دیبیجا، از چیزهایی که قدرش رو میدونیم و دیگران شاید اصلا ندونن چیه یا هیچ معنایی براشون نداشته باشه. چند روز پیش یکی از بچه‌ها سفر رفته بود جنوب. بعد میگفتش که یه غذایی خوردیم که از خاک هرمز به عنوان ادویه استفاده شده بود اگه اشتباه نکنم، یه همچین چیزی. گفتم وای این طبیعت شگفت‌انگیز و این معنایی که برای هر کدوم از ما که اهلی اونجا هستیم، اهلی اون طبیعتیم داره. این دیبیجایی که برای من گیلک معنا داره و یه اصفهانی، یه عراقی، یه چهارمحال و بختیاری شاید ندونه. مثل اون سبزی که مثلا یه کرد یا یه لور از کوه میکنه و من اصلا از وجودش خبر ندارم و شاید اگه لای یه تعداد سبزی باشه که من میشناسمش بندازمش دور.
اینم از داستان دیبیجا بلمیسته. درست کن، بخور، کیف کن، ولی سعی کن یه روزی درست کنی که من باشم. قربون تو. عزیز، هر وقت که مهمون داریم و هممون دور یه میز جمع میشیم، من فقط یاد دیالوگ عزیز توی ماهی عاشق میشوم میفتم. اونجاش که میگه اون موقع که خیلی جوان بودم و همه دور سفره جمع میشدیم، وقتی که غذا تموم میشد یه آه بلند و بالا میکشیدم و میگفتم کاش غذا تموم نمیشد، کاش تازه اولش بود. نه به خاطر غذا، نه، چون اون که همیشه بود، فقط به خاطر اون جمعی که میدونستم همیشه باقی نیمونه. پس حالا که همه هستیم قدرشو بدونیم دیگه.